برهان کلوداغ امروز در خانه خواهرش اکسیس علمدار اغلو توسط رضا چیرپیچی به قتل رسید. میشه توضیح بدید؟ چه اتفاقی من یه افتاد؟ سوالی ای بابا ازت متوجه نیستی. ما به اندازه کافی غم و غصه داریم. بذاریم به بدبختی خودمون برسیم بابا. تسلیت میشه فقط توضیح یه بدی؟ لحظه یه توضیح بهم بدین. بی‌نزاکت. بی‌تربیت. عجب آدمای زبون نفهمی هستن و به خدا خجالت داره. کمونده تو محبت چادر بزنن. آقا پاتریکس تو رو خدا ولشون کن، نمیفهمن. آقا پاتریکس خواهش میکنم ولشون کن. آقا پاتریکس آقای پاتریکس میشه یه لطفاً شما یه توضیح آقای پاتریکس شما جواب بدید. آقا پاتریکس یه لحظه جواب بدید. من یه سوالی ازتون داشتم، لطفاً بهمون توضیح بدین. شبتون بخیر دوستان. شب بخیر. امروز خانوادمون داغ داره. تسلیت میگی. یکی از عزیزمون رو از دست دادیم، اما ایشون فقط برای ما عزیز نبود. امروز کسی که برای کل کلوداغ عزیز بود از دست دادیم. وقت غذاست. ازت انتظار ندارم منو دوست داشته باشی. درسته یکم دیوونم، ولی دیگه اینقدر عقل دارم که بدونم این اتفاق هیچ وقت نمیافته. اشتباه زندگیت این بود که عاشق پاتریکس شدی، منم مجازاتتم. اینطور فکر کن. نمیتونی دوستم داشته باشی، ولی به هم عادت میکنی. آدم به همه چی عادت میکنه، اونم بعد از یه مدت که فقط منو دورو بر خودت دیدی. هرگز. تو؟ هیچ وقت این اتفاق نمیفته. تو چیکار کردی؟ این چه کاری اکسیس؟ چیکار کردی؟ منو باش. نگاه کن. گفتم برای خودم دست به جیب بشم یه پیراهن قشنگ بخرم. از این به بعد اولین روز زندگیم با اکسیسه، ولی این که نشد دختر. میبینی؟ نمیتونم از دستت عصبانی بشم. نمیتونم. هر کاریم بکنی نمیتونم عصبانی بشم. تحسین جون اینو بگیر بخور، آرومت میکنه. نمیخوام آروم بشم. حقم بود این قصه سرم بیاد مهربان، حقم بود. اون رضای پس فطرتو خودم بلای جونم کردم. به خاطر من برای انتقام گرفتن از من اومد. آخرشم موفق شد. نمیتونم تحمل کنم مهربون، دیگه نمیتونم تحمل کنم. باید تحمل کنی تحسین. ببین تحسین، دخترت هنوزم دست اون آدمه، مجبوری قوی باشی. اکسیس دخترم
اگه بلایی سرش بیاره چی؟ مثبت فکر کن تا اتفاقای خوب بیفته. حالا میبینی پاتریکس اکسیس رو پیدا میکنه و برات میاره. نگران نباش. از همتون ممنونم دوستان. خیلی ممنون آقای پاتریکس. پاتریکس کجا میری؟ میرم دنبال اکسیس بگردم. وایسا منم بیام. با این وضعیت نمیتونی رانندگی کنی. من میرونم. برو بشین. پاتریکس بشین. مامان، دارم برای کورهانم حلوا درست میکنم. بیا تو هم بزن. الو شیری. جاهد خانم. آی خدا رو شکر بالاخره یکیتون رو پیدا کردم. چی شده؟ تو کورلوداغ چه خبری؟ به هر کی زنگ میزنم در دسترس نیست. کورهان اونجاست؟ قرار بود بیاد ما رو ببره. من با بچه‌م موندم تو بیمارستان. بچه‌تون به دنیا اومد جاهد خانم؟ آی واقعا که بهتون خبر نداد؟ آره دیشب به دنیا اومد. تبریک میگم، خیلی خوشحال شدم. شیری تو گریه میکنی؟ نه بابا چیزی نیست، خوبم از خوشحالیه. ای بابا کورهان جواب نمیده، اکسیس جواب نمیده، بابا تحسین جواب نمیده. اینا کجا؟ شما الان تو کدوم بیمارستانین جاهد خانم؟ کورلوداغم. خیلی خوب ما الان میایم اونجا. ببینم چیزی شده؟ چرا اینجوری حرف میزنی؟ نه منظورم اینه که تو راه به اونام خبر میدیم، اونا میان. نگران نشین، ما الان میایم پیشتون. میایم. صداش یه جوری بود. خدا رو شکر حداقل یکیشونو پیدا کردم. نکنه اکسیس طوری شده. اونم روز پدر شدنش. کورهانم بدون اینکه یه دل سیر بچه‌شو ببینه رفت. باید به جاهد خانم خبر بدیم. فردا تشییع جنازه است. پشت تلفن که نمیشه گفت. کمال تو هم چیزی میگی؟ برای همینم گفتم میریم پیشش. چاره چی؟ زود باشین همگی با هم بریم. باش بریم. امروز خانوادمون داغ داره. یکی از عزیزامونو از دست دادیم. امروز کسیو که برای کل کورلوداغ عزیز بود از دست دادیم. کورهان کورلوداغ امروز توسط رضا چیرپیچی به طور وحشیانه‌ای کشته شد. بعدش هم اون پس فطرت همسرمو دزدید. حالا میخوام از همینجا به همه اعلام کنم اون رضا چیرپیچی قاتل آدم خیلی خطرناکیه. همینجا از همه خواهش میکنم هر کمکی از دستشون برمیاد به ما بکنن. پاتریکس عشقم. هر کسی اونو دیده، اطلاعاتی ازش داره، میدونه کجا قایم شده، چی کار میکنه، حتی اگه کوچکترین اطلاعاتی ازش داره، هر کسی میتونه به من خبر بده یا مامورای پلیس رو در جریان بذاره. هر کسی که همسرمو پیدا کنه یا برای پیدا کردن همسرم هر کسی کمک کنه، قول میدم شخصا پاداششو بدم. قول میدم.
اگه منو میبینی اکسیس، پاتریکس، همسر عزیزم، اگه صدا یا تصویر منو میبینی یا میشنوی، اگه الان این حرفا رو میشنوی، خیلی زود میام پیشت. اصلا نگران نباش، خیلی زود، خیالت راحت باشه، پیدات میکنم. عشقم، حرفای شوهرتو که شنیدی، دمش گرم، خیلی پر دل و جرأت از آب در اومد. دستگیر میشی، ما رو پیدا میکنن. پاتریکس منو پیدا میکنه. اون موقع آرزوی مرگ میکنی رضا، چون برای همیشه ازت خلاص میشی، برای همیشه از شرت خلاص میشی. نمیخوام تو ذوقت بزنم اکسیس، ولی ردی از خودم باقی نذاشتم. گفتم تا بدونی، ضمناً به زودی از اینجا میریم. من با تو هیچ جا نمیام. باشه. پاتریکس، اینطوری به جایی نمیرسیم پسرم. خودتو عذاب میدی. برگردیم خونه، منتظر خبر پلیس شیم. ببین، درست ترین کارینه. ماشینو بزن کنار رفعت خان، ماشینو بزن کنار. حق با تحسین، همش تقصیر منه، همش به خاطر منه. مسبب همه اینا منم. همه چی رو من به باد دادم، همه چی رو من به باد دادم رفعت خان. ریحان، شیرین، چی شده؟ اتفاقی افتاده؟ ببین، یه اتفاقی افتاده. زودتر بگین چی شده؟ جاهده دخترم، آروم باش، به فکر بچت باش. چی شده؟ کرهان تاریش شده؟ آی، کرهان تاریش شده؟ چی شده؟ آره اون تاریش شده. اگه تاریش نشده بود حتما میومد، منو اینجا ول نمیکرد. چه شده؟ چی شده؟ بگین چی شده؟ رضا آقا کرهانو کشته. کرهان! نه! کرهان! نه! نه! کرهان!
باش دختر. نمیخوام. آروم باش. ولم کنی. جاهده خانم. آروم باش. جاهده خانم آروم باش. خودتو اذیت نکن دختر. یکم بخواب. یکم بخواب عزیزم. نمیخوام. خواهش میکنم. یکم آروم باش. آروم باش. تموم شد. بخواب عزیزم. قول میدم داداش، قول میدم انتقامتو بگیر، از اینجا خلاص میشه. بهت قول میدم، قول میدم. پسرم منتظر باش، خب زودی میام پیشت. کورهان نه، کورهان یواش جوهده خانم. کورهان من چی به نورهان بگم؟ کورهان عزیزم خیلی معذرت میخوام، منو ببخش. جوهده بلند شو بریم دیگه طاقت ندارم. بلند شو.
خدا باز شو. باز شو دیگه. بله. پاتریکس علمدار اغلو؟ بله منم. سلام. من شما رو توی تلویزیون دیدم، در مورد آدمربای همسرتون زنگ زدم. شما چیزی میدونین؟ نه خیر، یعنی بله شاید جاشو نمیدونم، ولی میتونم بگم همسرتون چطوری دزدیده شده. خیلی خوب. شما الان کجایین؟ خونم، ولی اینجا نیاین، ممکنه کسی ببینه. باشه، هر جا بگین میام اونجا، فقط آدرس رو بهم بدین. باز شو دیگه. دیر کردی راشد. گفتی فوراً بیا، اومدم. همه جام گلی شد. کسی که تعقیبت نکرد؟ نه بابا، تعقیبم میکردن که نمی اومده. یکی 2 ساعت با همیم. باید کارهای پاسپورت و کشتی رو ردیف کنیم. من اینجا. کمک کنین. من اینجا. فقط موقع رفتن باید تاکسیمتر رو بزنم، بعداً رئیس گیر میده بهم. کلی حرف برم میکنه. خیلی خوب بزن. تو هم که دنبال یه جیب میگردی واسه خالی کردن. کم لطفی میکنی. کمکم کنین. کمکم کنین. یکی اینجا. تو برو 1-2 دقیقه منتظر باش. من یه کار کوچیک دارم، زود میام. پس بالاخره تصمیم گرفتی آروم بگیری. واقعا که فکر کردی صدا تو از بیرون نشنیدم؟ یعنی من انقدر احمقم که به یه غریبه بگم بیاد اینجا؟ هیچ وقت منو دست کم نگیر. خودت هم الکی خسته نکن. آقا راشد هم محله ایمونه. گفت جریان از این قراره. یه نفر رو تو صندوق عقب میبریم یه جایی. تو هم به عنوان مشتری میشینی. قبول کردم. به پول احتیاج داشتم. این یارو راشد کیه؟ راننده تاکسیه؟ بله، نصف روز کار میکنه. بعد از اونم اطراف شهر میچرخه. حتما این کار رو اینجوری پیدا کرده. شماره پلاک ماشین یادته؟ نه، ولی آژانسی که توش کار میکنه میشناسم. یه محله پایین تره. خوبه. من اینجا. کمک. خبری هست؟ از دیروز نرفته آژانس. گفته کار شخصی داره. پس معلومه این آدم با رضا میکرده. شماره پلاکشو داریم. پیدا کردنش سخت نیست.
من اینجا! من اینجا! خواهش میکنم کمک کنید. من اینجا! من اینجا! کمک کنید. خیلی خوب باشه داداش، ممنون که زنگ زدی. این کارم تموم شد. دیگه مسافر شدیم. به زودی راه میافتیم. چیه پسر؟ 2 دقیقه منتظر موندن اینقدر سخته؟ چرا قیافه گرفتی؟ زدی دیگه. پولشم هر چقدر باشه میدم. نه بابا به خاطر اون نیست. الان دوستم زنگ زد. پلیسا رفتن آژانس. سراغ منو گرفتن. چی کارت داشتن؟ والا چیزی نگفتن. ولی اینطور که دوستم میگفت شوهر اون دخترم با پلیسا بوده. ببینم. نکنه دختری که پیدا کردی حرفی زده، وگرنه پاتریکس چجوری میتونه تو رو پیدا کنه؟ چه میدونم چجوری پیدا کرده، ولی اون یارو پاتریکس انقدر پول هنگفتی بابت جایزه پیشنهاد داده که اگه دختر حرفم زده باشه تعجب نمی‌کنه. مردشور ببره پول کثیفو. پول پول پول، هر طرفی میچرخی پول. این دنیا به کجا میره؟ آقا رضا حالا من چیکار کنم؟ چجوری برگردم محله؟ دستگیرم میکنن، کمکم کن. خیلی خوب مو قشنگ کن سرد باش. یه فکری میکنیم، اینجا زیاد معطل شدیم. راه بیافت بریم. یه لحظه پاتریکس، چی شد؟ همکارم شماره پلاکو جستجو میکنن، منم به تمام نیروها اطلاع دادم. باشه ببین پاتریکس، جناب بهزاد پیشمه. پس اگه تاکسی رو پیدا کنیم میتونیم اکسیس رو پیدا کنیم. آره دقیقاً همینطوره. اگه خبری شد منم بهت اطلاع میدم. امیدوارم این دختر راستش رو گفته باشه پاتریکس. وقتی تو تلویزیون وعده اون جایزه رو دادی، همه تو کلودا هجوم بردن سمت تلفن‌ها. کلی گزارش دروغ دست پلیس رسید. من مطمئنم اون دختر دنبال جایزه نیست. حرف اون دختر رو باور میکنم. ممکن نیست اتفاقی از زاب چکور حرف بزنه. خیلی خب، ولی کار درستی نیست خودتو اینطوری تو خطر میندازی. انتظار داری چی کار کنم؟ دست رو دست بذارم بشینم؟ من این فکر رو کردم. این آدم‌ها برای چی با اون بیشرف کار میکنن؟ به خاطر پول، درسته؟ خب من چی کار میکنم؟ من به این آدم‌ها پول خیلی بیشتری پیشنهاد میدم. هم دستاشم اونو لو میدن. اگه یه نفر پیدا بشه که جای اکسیس رو بدون ارزششو داره. صدای منو میشنوی؟ من اینجا! جناب دادستان. بله. همکارا ماشین شناسایی کردن، فقط بهشون دستور دادم تا نرفتم کاری انجام ندن. رضا ممکنه مسلح باشه قربان. خیلی خوب. پاتریکس جای ماشین رو پیدا کردن. خوبه. رضا هم اونجاست؟ آره اونجاست، ولی جناب بهزاد میگه ممکنه مسلح باشه، مشکل پیش میاد. خیلی خوب الان میام. پاتریکس. جناب دادستان ازم نخوا منتظر بمونم. من اینجا! تو رو خود این طرف رو نگاه کن. به من نگاه کن. من اینجا! اینجا! کمکم کن. خدای شکرت. خدای شکرت. چی شد؟ پیداش کردین؟ صبر کن الان معلوم میشه پاتریکس. چی شد؟ ماشینو ول کرده رفته؟ متاسفانه بله قربان.
داداش برای چی اومدیم اینجا؟ همینجا منتظر باش. پس کجاست مهمون نوازیتون؟ کجاست هم نوع دوستیتون؟ هوای همو داشتیم. این مردم چشم شده؟ تو دیگه وایسا مشکی. منو دزدیدن، به زور اینجا نگهم داشتن. تو رو خدا بهم کمک کنین، خواهش میکنم. در رو قفل کرده، لطفاً باز کنین، منو از اینجا بیارین بیرون لطفاً. خدای کمکم کن. دخترم در باز نمیشه. پنجره هارم با نرده آهنی بستن. من زورم نمیرسی در رو بشکنم. گوشی همراهتون هست؟ میشه گوشی رو بدین به یه نفر زنگ بزنم؟ خواهش میکنم. از کجا معلوم شوهرت اینجا حبست نکرده باشه؟ پای منو وسط نکشین. تو کار زن و شوهر دخالت نمیکنم. حتما یه دلیلی داره. بهتون که گفتم منو دزدیدن. شوهرم هم داره دنبالم میکرده. اگه گوشیتون رو بدین به شوهرم زنگ میزنم. تو رو خدا گوشیتون رو بدین لطفاً. ببین هر کی منو پیدا کنه شوهرم بهش جایزه میده. لطفاً. نرو، تو رو خدا نرو، تو رو خدا نرو، برگرد لطفاً. چی شد؟ خبری از اکسیس هست؟ خدای شکرت، خدای شکرت. خیلی ممنونم. گوشیم تو موتور بود. فقط شارژم خیلی کمه. کوتاه حرف بزن. باشه باشه. هر بلای سرمون اومد تقصیر تو بود. نحسی تو، نحسی تو مرد که نحس. کرلوداغ، کاسه صبرمو لبریز نکن. بیشتر از این اعصابمو به هم نریز. از اینجا برو. بله. ای پاتریکس. اکسیس کجایی؟ حالت خوبه؟ بلایی سرت آورده؟ نه من خوبم.
حالم خوبم. چی میگه؟ حالش خوبه؟ به منم بگو. تو الان کجایی؟ پیش کی؟ اون رضای عوضی پیشته؟ نه نیست، رفته بیرون، الان اینجا نیست پاتریکس. نمیدونم کجاست، نمیدونم. اینجا یه آقایی هست، گوشیو میدم بهش، اون آدرس اینجا رو بهت میده. خب باشه بده عزیزم، منتظرم، گوشیو بده. پاتریکس منم خیلی دوست دارم عزیزم، به اندازه تمام دنیا دوست دارم. میام اونجا نجاتت میدم، چیزی نمونده، صبور باش. زود باش گوشیو بده بهش، زود باش، عجله کن. خیلی خوب عمو جان، یکم دیگه اونجام. خیلی ممنون، زنده باشی. چی شده؟ چی گفت؟ جای اکسیسو پیدا کردیم. خدا رو شکر. زودتر بریم. بهتره شما همینجا بمونین. نه منم میام، با هم میریم. خیلی ممنونم. این لطفتون هیچ وقت فراموش نمیکنه. پاداشتونم میگیرین. اونجا چه خبره؟ فرار کن، اسلحه داره. فرار کن، اسلحه داره. فرار کن، خودتو نجات بده. فرار کن. نباید این کارو با من میکردی اکسیس. حالا چی کار کنم؟ دادستان پیداش کردیم. الان اکسیس زنگ زد، گفت کجاست. چی داری میگی؟ خبر خیلی خوبیه. چجوری زنگ زد؟ آره خبر خیلی خوبیه. یه آقای اونو دیده، کمک کرده. زنگ زد، جاشو به هم گفت. من الان تو راهم دارم میرم سمت اونجا. موقعیتشو برای تو هم فرستادم. دادستان گوشیو که قطع کردی میبینی. باشه، همین الان نیروها رو میفرستم. خودم هم شخصا میام اونجا. فقط ببین، تا ما نرسیدیم هیچ کار احمقانه ای نکن. فهمیدی چی گفتم؟ هیچ کار احمقانه ای نکن. الان میام. خیلی خوب، نگران نباش. سری بیای. چرا نمیرسیم؟ چقدر مونده؟ همش تو راهیم که تمومم نمیشه. نزدیکیم، چیزی نمونده.
منو ناامید کردی اکسیس. تاوانشو بدجور پس میدی.